واکنش ارگ به لغو مذاکرات صلح امریکا و طالبان از سوی دونالد ترامپ. برگزاری انتخابات قطعی شد. ترامپ مذاکره صلح با طالبان را لغو کرد. و در اخیر رهبری جنگ جوزجان توسط جنرالان متقاعد پاکستانی. به نام خداوند بخشاینده و مهربان و با تقدیم سلام به یکی دیگر از ویدیوهای کانال جنرال انفو خوش آمدید. آرزومندیم تا پایان ویدیو ما را همراهی نموده و این کانال را نیز سابسکرایب نمایید. در پی لغو مذاکرات صلح امریکا و طالبان از سوی دونالد ترامپ، ارگ ریاست جمهوری اعلام کرده که این تصمیم آقای ترامپ را بررسی میکند. دونالد ترامپ پس از چاشت روز گذشته در چند توییت کوتاه نوشت که قرار بود امروز یک شنبه عبده سنبله با رهبران طالبان در کمپ دیوید دیدار کند، اما تصمیم به لغو این اجلاس گرفته است. آقای ترامپ نوشته که پس از حمله روز پنج شنبه طالبان در کابل فورا ملاقات با رهبران ارشد گروه طالبان را فسخ و مذاکرات صلح بین ایالات متحده امریکا و طالبان را لغو کرده است. با این وجود ارگ ریاست جمهوری اعلام کرده است که این تصمیم آقای ترامپ را بررسی میکند. صدیق صدیقی سخنگوی ارگ دیروز یک شنبه در یک توییت کوتاه گفت دولت افغانستان موقف رسمی خود را در مورد انکشافات اخیر در پروسه صلح با طالبان به زودی اعلان میکند. این در حالی است که قرار بود دونالد ترامپ دیروز یک شنبه با رهبران ارشد گروه طالبان و رئیس جمهور غنی به صورت جداگانه و مخفیانه در تفریحگاه کمپ دیوید دیدار کند. دونالد ترامپ نوشته متاسفانه گروه طالبان به خاطر اعمال فشار کاذب مسئولیت یک حمله در کابل را بر عهده گرفتند که در آن یکی از اذاکر ارشد ما و 11 نفر دیگر کشته شدند. او در ادامه تویت هایش این پرسش را مطرح کرده است چه نوع مردمان افراد بیشمار را ظاهراً برای تقویت موقف چانه‌زنی‌شان میکشند. دونالد ترامپ گفته است که طالبان با انجام حمله اخیر کابل موقف یا چانه‌زنی‌شان را بهتر نه بلکه بدتر کردند. وای افزوده اگر طالبان نمیتوانند روی برقراری آتش بس در جریان این مذاکرات بسیار مهم صلح توافق کنند و حتی 12 فرد بیگناه را بکشند، پس به گفته وای آنان قدرت مذاکره برای رسیدن به یک توافقنامه معنادار را نیز ندارند. برگزاری انتخابات قطعی شد. قابل ذکر است خبری که خدمت شما تقدیم می شود نقل شده از فیسبوک رسمی بشیر احمد قاسانی می باشد. تصمیم دونالد ترامپ در پیوند به لغو گفتگوهای صلح برگزاری انتخابات در ششم میزان را قطعی کرد. این تصمیم آقای ترامپ پیکارهای انتخاباتی را در روزهای آینده گرمتر می سازد و روند یارگیری های تکت های انتخاباتی شتاب بیشتر پیدا خواهد کرد. رئیس جمهور غنی، دکتر عبدالله عبدالله، رحمت الله نبیل، لطیف پدرام و گلبدین حکمتیار مدعی پیروزی در انتخاباتند. نتیجه نهایی انتخابات در ششم میزان به علت آنکه کمیسیون های انتخاباتی اعتماد لازم را خلق نکردند و کارمندان دولتی از منابع دولتی و برخلاف قانون به سود برخی از نامزدان کمپاین میکنند، فصل تازه از جنجالهای سیاسی را در کشور باز خواهد کرد. در ضمن احتمال دارد که فصل تازه خشونتها در واکنش به تصمیم ترامپ از سوی طالبان را اندازی شود. نهادهای امنیتی برای تأمین امنیت نامزدان و پیکارهای انتخاباتی باید تلاش بیشتر کنند. دونالد ترامپ مذاکرات صلح با طالبان را لغو کرد. دونالد ترامپ به تازگی گفته است که گفتگوهای صلح میان امریکا و طالبان را لغو کرده است. وی این تصمیمش را در سلسله توییت ناوقت روز شنبه 16 سپتامبر به وقت امریکا اعلام کرد. زلمه خلیلزاد با پایان دور نهم مذاکرات دوحه گفته بود که توافق صلح با امریکا با طالبان نهایی شده و منتظر تایید رئیس جمهور امریکا است. رئیس جمهور امریکا گفته است که قرار بود او با رهبران طالبان و رئیس جمهور افغانستان در کمپ دیوید در واشنگتن دیروز یک شنبه دیدار کند،
اما به دلیل حمله هفته گذشته طالبان که منجر به کشته شدن یک سرباز آمریکایی و 11 نفر دیگر شد، این دیدار را لغو و مذاکرات صلح را متوقف کرده است. سخنگوی ریاست جمهوری افغانستان گفته دولت این کشور به زودی موقفش را در مورد انکشافات اخیر روند صلح اعلام می کند. روز پنجشنبه هفته گذشته یک حمله انتحاری در ناحیه نهم شهر کابل رخ داد که در نتیجه آن 12 نفر به شمول یک سرباز آمریکایی جان باختند. این حمله را طالبان به عهده گرفتند. دونالد ترامپ با انتقاد از طالبان پرسیده است که چه مردم برای تقویت موضعشان افراد بیشمار را میکشند. رئیس جمهوری آمریکا گفته که طالبان با انجام این حملات موضعشان را بهتر نه بلکه بدتر کردند. پیش از این در مورد ملاقات رهبران طالبان با دونالد ترامپ جزئیات در رسانه ها درز نکرده بود، اما منابع به رسانه ها گفته بودند که اشرف غنی قرار بود روز دوشنبه با ترامپ دیدار کند. بعدتر اعلام شد که این دیدار به تعویق افتاده است. ترامپ خطاب به طالبان گفته است که اگر این گروه نمیتواند بر سر آتش‌بس در جریان مذاکرات صلح توافق کند، آنها قدرت مذاکره برای رسیدن به یک توافق منادار را نیز ندارند. دیروز وزیر دفاع آمریکا در یک نشست خبری با همتای فرانسوی خود نیز با ابراز نارضایتی از روند صلح افغانستان گفت که این کشور تلاش میکند به یک توافق سیاسی با طالبان دست پیدا کند. اما این تلاش ها به این معنا نیست که آمریکا با هر نوع معامله با طالبان تن بدهد. زلمه خلیلزاد و دیپلمات های آمریکایی با دفتر سیاسی طالبان در قطر از ماه میزان سال گذشته تا کنون 9 دور با هم برای رسیدن به یک توافق صلح مذاکره کردند. حاصل این مذاکرات توافقی بود که بر مبنای آمریکا سربازانش را از افغانستان در برابر ضمانت امنیتی طالبان و شروع گفتگوهای بین الافغانی خارج می کند. طالبان در واکنش به این موضوع دیروز در دوحه نشست داخلی برگزار کردند. رهبری جنگ جوازجان توسط جنرالان متقاعد پاکستانی. فرمانده امنی پلیس جوازجان میگوید که از چند هفته گذشته به این سو به علت حضور جنرالان متقاعد پاکستانی در این ولایت درگیری در نقاط مختلف جوازجان شدت یافته است. با گزارش سپوتنیک، عبدالواحد وجدان فرمانده امنی پلیس ولایت جوازجان با سلام وطندار میگوید که جنگ طالبان در این ولایت را جنرالان متقاعد پاکستان به دستور شورای کویته رهبری میکنند. آقای وجدان می افزاید رهبری جنرالان پاکستانی را فرد به نام شیخ متیولا به دوش دارد که تخریب پروژه های عامل منفعه، قتل نظامیان و ماینگذاری را جهاد اعلام کرده است. امرالدین دانشجو عضو شورای ولایتی جوازجان نیز تایید می کند که در حال حاضر رهبری جنگ طالبان در این ولایت را جنرالان پاکستانی که از قندهار آمدند به دوش دارند. اما ذبیح الله مجاهد از سخنگویان طالبان حضور جنرالان پاکستانی در جوازجان را رد می کند. فعالان مدنی جوازجان میگویند با گذشت هر روز وضعیت امنیتی در این ولایت وخیم‌تر میشود، اما حکومت خاموشی اختیار کرده است. سپاس از اینکه با ما بودید. تا ویدیوی دیگر، خداوند یار و مددگارتان.